همونطور که خدمتتون گفتم قرار هستش که ما امروز در مورد آیدی ها با هم دیگه صحبت بکنیم و در کل چه ابزارهایی که میتونه به یک برنامه‌نویس کمک بکنه تا راحت‌تر بتونه پروژه خودش رو پیش ببره، برنامه‌اش رو بنویسه و خیلی راحت‌تر کاراش رو انجام بده تو حوزه برنامه‌نویسی. خب قطعا یکی از ابزارهای اصلی توی این زمینه آیدی ها هستن که سرکلماتش به صورت Integrated Development Environment هست و ابزارهای دیگه‌ای که با هم دیگه خواهیم دید به چه صورتی هستن. خب ابزار اولیه قبل از اینکه ما بخوایم وارد آیدی ها بشیم و قبل از اینکه وارد ابزارهای دیگه بشیم، یک ابزار خیلی مهمی که بهمون میتونه کمک بکنه بحث تکست ادیتور ها هستش. شاید بگید خیلی شاید بهمون تکست ادیتور ها نتونه توی حوزه برنامه‌نویسی کمک بکنه، ولی من بهتون میگم که میتونه خیلی توی ابتدای راه بهتون کمک بکنه. به چه دلیل؟ شما وقتی میخواید یک برنامه رو توسعه بدید، قبل از اینکه شروع کنید به برنامه نویسی کردن و کد زدن، یکی از مراحل اولیه اون اینه که ایده اصلی خودتون رو، سناریو اصلیش رو بتونید بنویسید. حالا قدیمتر روی کاغذ و کتاب و اینجور داستانا می نوشتن. امروزه میان با استفاده از تکست ادیتورها میان اون رو داکیومنت میکنن، میان اونها رو به صورت مستند نگه میدارن که آقا ما قصد اولیه‌مون از ساخت چنین نرم افزاری استفاده از مثلا برطرف کردن فلان مشکل بود. معمولا هم ایده اصلی ساخت یک برنامه یا یک نرم افزار برای برطرف کردن یک نیاز به وجود میاد. یعنی شما اگر بخواید یک نیازی رو برطرف بکنید، قطعا میاد یک نرم افزاری رو براش طراحی میکنید که تا اون نیازها رو برطرف براتون بکنه. مثال میگم، شما اگر نیاز داشته باشید به قول معروف یک آنلاین شاپی داشته باشید، قطعا نیاز دارید که یه سایتی داشته باشید که بتونه محصولات شما رو هندل بکنه، براتون عکس بذاره، محتوا بذاره، وصل بشه به سبد خرید داشته باشه، در واقع پرداخت داشته باشه. پس شما یک نیاز رو داشتید، به دنبال اون میرید، دنبال یک نرم افزار، یک اپلیکیشن تحت وب که براتون کاراتون رو انجام بده. حالا نمونه خیلی زیادترش رو قطعا خودتون دید. تکست ادیتور رو میتونه چه کمکی بکنه؟ مرحله اولش گفتم برای اینکه بتونید اون چیزایی که توی ذهنتون هست رو توی متن پیاده سازی بکنید، داکیومنتش بکنید، مستندش بکنید که بعداً ازشون بتونید استفاده بکنید. بخش بعدی اون بحث برجسته سازی محتوا هستش. یعنی چی؟ یعنی شما مثلا میگم شاید تو حوزه ابتدای برنامه نویسیتون باشه و بخواید کارتون رو لانچ بکنید، خیلی با آیدی ها آشنایت نداشته باشید و معمولا روی اکثر افرادی که میان تو حوزه کامپیوتر و میخوان با حوزه برنامه‌نویسی آشنا بشن، به این صورته که ابتدا میان با استفاده از تکست ادیتورهای رایج برنامه‌نویسی که وجود داره، مثل برنامه اگه اشتباه نکنم نوتپد پلاس پلاس، یکی از نرم افزارهای ویرایشگری هستش که معمولا خیلی از افراد استفاده میکنن. من احساس کردم یه مقداری صدام شاید پرش داره یا خیلی خوب واضح نیست براتون. اگر موردی نیست که هیچی، اگر موردی هست حالا توی کامنت یه جایی بهم بگید که من صدا رو باز برطرف بکنم مشکلشو. موردی هایی هست؟ فکر کنم موردی نیست چون کسی از دوستان چیزی نکن. خب داشتیم میگفتیم خدمت بحث اصلی بحث تکست ادیتورها بود. تو این بخش شما برای اینکه بتونید تکست ادیتورها رو بیشتر بشناسید، یکی از معروفترین و محبوبترین اونها نه تکست ادیتور نوتپد پلاس پلاس هستش. توی بخش بعدی ما میخوایم ببینیم که برجسته سازی محتوا که یکی از ویژگی‌های اصلی این تکست ادیتورها هست چه کمکی میتونه به ما بکنه. خب شما اگر بیایید البته زبان برنامه‌نویسی که نمیشه گفت، یک زبان اشاره گذاری یا نشان گذاری رو میشه ازش نام برد به اسم HTML یا CSS رو شما بخواید یاد بگیرید، قطعا تو ابتدای مرحله نیاز نیستش برید آیدی ها رو یاد بگیرید و باشون کار بکنید و پروژه‌ای برای خودتون بیلد بکنید، رام بکنید و موارد این چنینی. نوتپد پلاس پلاس رو باز میکنید، یه دونه مثلا تگ HTML میذارید و اون رو میایید توش کدای خودتون رو مینویسید. پس این ویرایشگر متن اگر برای شما امکان برجسته سازی محتوا رو داشته باشه، میتونی خیلی راحت تر برای شما کد نویسی رو, ساده تر بکنه.
اد بکنم، یک شخص دیگه خواست به گروه اضافه بشه. خب مرحله اول پس شد چی؟ برجسته سازی محتوا. نکته دومی که خواهیم داشت تکمیل خودکار و پیشنهاداتی هستش که میتونه به صورت خودکار برای ما بده. به عنوان مثال میگم شما اگر مثلا با HTML یا CSS که کار کرده باشید، یه تگ HTML که بنویسید از بعد از اون ممکنه شما مثلا بزنید TA، برای شما میاره ریکامند میکنه تیبل آیا منظور شما بوده، یا بعدش ممکنه مثلا شما بزنید که بک‌گراند، بعد ادامهش یه آندرلاین اگر خودش میذاره و میگه منظورش بک‌گراند کالر بوده، یا حالا موارد مشابه این میاد به شما تکمیل خودکار کردن و پیشنهاد داداتش رو به شما میده تا بتونید خیلی راحت‌تر ازش استفاده بکنید. نکته سوم که حالا من الان فقط منظورم با نوتپد پلاس پلاس نیست، خیلی از تکست ادیتورهای دیگه هم ممکنه یه سری تکست ادیتورهای خاص داریم که میتونه به شما همچین امکاناتی رو هم بده. شما میتونید به ادغام با کنترل نسخه یا همون قسمت گیت رو داشته باشید. شما با استفاده از گیت میتونید روی تکست ادیتور خودتون از نسخه های مختلف برنامه‌ای که خودتون میسازید بیاید یک نسخه بکاپ داشته باشید. مثلا میگم شما اگر بخواید یه برنامه بنویسید شاید 10 تا نسخه بدید بیرون تا به اون نسخه فاینال برسه، ولی خب مرحله مرحله نیاز هستش که از اون یه بکاپی بگیرید و اطلاعات خودتون رو داشته باشید و پیش برید. نکته بعدی که گفتم خدمتتون بحث ادغام با کنترل نسخه بود که بهتون گفتم میتونید با گیت و موارد این شکلی کار خودتون رو پیش ببرید و انجام بدید. نکته بعدی گزینه‌های سفارش سازی هستش. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما میتونید انعطاف در سفارش سازی یکی از مهمترین المان‌های ویرایشگر هست. یعنی شما میتونید بک‌گراندش رو تغییر بدید، فونت رو عوض بکنید، درشت یا ریز بکنید فونت خودتون رو و حالا موارد این شنینی که یکی از گزینه‌های حالا سفارش سازی تکست ادیتور خواهد بود دیگه و میتونید از اون استفاده بکنید. نکته بعدی پشتیبانی از چندین زبان برنامه‌نویسی مختلف هستش. یعنی چی؟ یعنی شما میتونید اگر یک ویرایشگر متن رو نصب میکنید با استفاده از مثلا HTML رو ساپورت بکنه، CSS رو ساپورت بکنه، PHP رو شاید ساپورت بکنه براتون، ولی ممکنه از زبان برنامه‌نویسی جاوا یا زبان برنامه‌نویسی پایتون پشتیبانی نکنه. یکی از ویژگی‌های مهمی که میتونه تکست ادیتور رو برای شما داشته باشه پشتیبانی از چندین زبان برنامه‌نویسی مختلفه. خب نکته بعدی میشه به این اشاره کرد که مسیریابی و تأهل کدنویسی توی اینجور برنامه‌ها وجود نداره. یعنی چی؟ یعنی شما اگر یه فایل HTML یا CSS رو داشته باشید بخواید رفر بدید، لینک بدید به یک فایل دیگه، نیاز هستش که حتما دستی برید اون آدرس مقصد رو وارد تکست خودتون تو اون قسمت لینک خودتون بنویسید. ولی اگر تو آیدی ها باشون کار کرده باشید شما قسمت رفر رو که بزنید 2 تا بک اسلش بذارید وارد پروژه خودتون میشه و قشنگ تمام دایرکتوری پروژهتون رو لود میکنه و میتونید با استفاده از اون کل پروژهتون رو ببینید که به چه صورتی هست و ازش حالا لینک های مختلف خودتون استفاده بکنید. نکته بعدی عملکرد و سرعت تکست ادیتور هست. شاید بگید که حالا خیلی نکته مهمی نیستش، من سیستمم قدری خوب هستش که نخواد بر یه تکست ادیتور خیلی سرعتش مهم باشه. آره شاید تو ابتدای مراحل همینطور باشه، ولی اگر شما یک پروژه سنگین مثلا جاوایی رو روی سیستم خودتون بخواید اجرا بکنید یا یک پروژه سنگین رو بخواید اجرا بکنید، تمام این فایل و دایرکتوریایی که میخواید اجرا بکنید توی یک آیدی ممکنه خیلی کند براتون اجرا بشه. ولی اینکه شما بیاید با استفاده از تکست ادیتورها میدونید که چه فایلی رو باید الان ادیت بکنید، مستقیما برید سراغ همون فایل و شروع کنید به ادیت کردن، براتون یک سرعت خیلی خوبی رو به وجود میاره و اصلا براتون تأخیر نداره. یعنی شما اگر تست کرده باشید یه فایل باز کردن یه فایل با تکست ادیتور خیلی سبک‌تر از اینه که بخواید یه فایل رو با حالا آیدی های مختلفی که بعداً جلوتر بهش میرسیم داشته باشید. خب در کل اگر بخوایم بدونیم که نتیجه گیری بکنیم چه ویژگی های مثبتی در کل تکست ادیتورها میتونه در اختیار ما قرار بده، مهمترینش قسمت پیشنهاد دادن خودکار مطالبشه و 2 سرعت بالای اونه که 2 تا از پوینت مثبتش از 6 تا گزینه بود که خدمت شما من گفتم. حالا انواع تکست ادیتورها رو هم ما خواهیم داشت. نوع اولش
تکست ادیتورهای CLI هست. این تکست ادیتورهای CLI به صورت کامند لاین هستش و شما میتونید با استفاده از کدایی که داخلش وارد میکنید شروع کنید به شخصی سازی کردن. یعنی شما اگر بیاید وارد مثلا میگم نوتپد پلاس بشید، برای اینکه ادیت بکنید از تب ادیت فونت میزنید و میتونید تمام اینها رو تغییر بدید، فونتش رو، یا حالا مثلا موارد مختلف بخواید برید اون رو آپدیت بکنید، بخواید برید مثلا این فایلی که الان ایجاد کردید رو سیو بزنید، این روی گزینه فایل میزنید تقریبا سیو میشه. ولی توی تکست ادیتور CLI که معمولا روی سرورها یا به قول معروف روی سیستم عامل‌های لینوکسی اونها استفاده میشه، میتونید با استفاده از کامند لاین این ادیت ها رو انجام بدید، سیو کردن رو انجام بدید، آپدیت کردن رو انجام بدید، یا موارد مختلف این شکلی که وجود داره. پس تکست ادیتورها فقط به صورت GUI نیستن، تکست ادیتورهای CLI رو هم داریم که بعدا میتونید ازشون ببینید که به چه صورتی هستش. خب حالا آقا ما میخوایم یک برنامه رو بنویسیم، به ما گفتن که تو ابتدای امر نیاز نیست بری آیدی نصب کنی، سیستم تو کند میکنه، سنگینه، نمیدونم اینم خودش پیشنهاد خودکار داره برای توی که مثلا HTML CSS کاری تو ابتدای راه هستی، همون تکست ادیتور بس دیگه. خب میگم آقا اوکی، ما اومدیم یه PHP هم در کنارش استفاده بکنیم، ما اینو نیاز داریم که چیکار بکنیم؟ کامپایل بکنیم. یعنی کدی رو که نوشتیم به زبان خودمون یا زبان برنامه‌نویسی PHP بخواد این فایل اجرا بشه، نیاز به کامپایلر داره. خب ما برای اینکه به کامپایلر برسیم اون دیگه خارج از تکست ادیتور، پس ما به غیر از تکست ادیتور در کنارش به کامپایلر هم نیاز داریم. نکته بعدی میرسه به قسمت آنالیز کردن کدهای ما. یعنی چی؟ یعنی یک سری ابزار شما وجود داره، میتونید ازشون استفاده بکنید که کدتون رو آنالیز بکنید که آیا کد من انقدری بهینه از لحاظ سو هست که این توی مراحل خیلی حرفه‌ای ترشه، آیا کد من از لحاظ سرعت بهینه هست، من نیومدم 4 تا حلقه بذارم تو حلقه تو در تو بذارم که اینا مثلا شروع کنه به منابع خیلی بالایی رو اشغال کردن. این پرفورمنس آنالیز ها میاد به شما کمک میکنه که بتونید کد خودتون رو آنالیز بکنید و ببینید که آیا این کد شما به صورت بهینه داره اجرا می شود یا خیر. نکته بعدی میشه بحث تستینگ هست. یعنی شما اگر روی آیدی ها اگر دیده باشید، شما بعد از اینکه برنامه‌تون رو می‌نویسید شروع می‌کنید به تست کردن و اجرا کردن فایل خودتون. ولی شما روی نوتپد پلاس پلاس هیچ وقت نمیتونید فایل رو تست بکنید. یعنی چی؟ یعنی شما اگر مثلا میگم این فایل HTML می‌نویسید، وارد یک نرم افزار دیگه به اسم مرورگر میشید، با اون فایلاتون رو اجرا می‌کنید، ببینید تست کنید. نکته بعدی قسمت پروژکت منیجمنت هست. یعنی چی؟ یعنی مدیریت پروژه هایی که شما دارید. همون بهتون گفتم بحث لینک سازی، بحث این که بخواید رفر بدید توی پروژهتون، بخواید یه فایلی رو اتچ بکنید، یه بک‌گراندی رو مثلا یه فایل عکسی رو بخواید بک‌گراند قرار بدید و موارد این شکلی، در نتیجه شما به یک پروژکت منیجمنت هم نیاز دارید در کنار تکست ادیتور. خب آقا چه کاری ما بیایم جای اینکه هی از آیدی ها جداگونه استفاده کنیم، کامپایلر رو جداگونه استفاده بکنیم، تستر رو، پرفورمنس آنالیزر رو، پروژکت منیجمنت رو جداگونه استفاده بکنیم، میایم چیکار میکنیم؟ میایم از یک نرم افزار جامع دیگری استفاده میکنیم که بیاد برای ما خیلی راحت‌تر این مراحل رو داشته باشه. یعنی شما توی نمودار هم که الان توی این روند رو هم ببینید، شما به جای اینکه اول بیاید از تکست ادیتور استفاده کنید، بعد بیاید اون رو کامپایل بکنید، بعد بیاید ببینید آیا اون کار میکنه یا نه، تستش بکنید و در آخر هم بیاید کارکرد نهایی اون رو مدیریت بکنید و با بقیه حالا فایلاتون به قول معروف مدیریت روش انجام بدید، چه کاری؟ خب ما از آیدی ها استفاده میکنیم. خب یکی دیگه از دوستانم مثل اینکه میخواد وارد بشه، خب من ایشون رو هم اضافه خدمتتون گفتم. پس ما جای اینکه بیایم از کاملا تکست ادیتور استفاده کنیم و در کنارش از ابزارهای دیگری برای برنامه‌نویسی استفاده کنیم، میایم سراغ آیدی ها. خب آیدی ها هم چندین دسته مختلف داره و برای اشخاص مختلفی استفاده میشه که بسته به نیازشون میتونن ازشون استفاده بکنن.
همونطور که اول حالا ارائه خدمتتون گفتم، آیدی ها به معنای Integrated Development Environment یا یک محیط توسعه یک پارچه به شما یک ابزار نرم افزاری کامل و جامع رو در اختیارتون قرار میده که با استفاده از اون میتونید کارهای توسعه دادن برنامه‌تون رو انجام بدید. حالا این توسعه دادن از مرحله اول که نوشتن کد شما باشه، مرحله دوم تست کردن پروژهتون باشه، تو مرحله بعد بیلد و ران کردن اون باشه، میتونید همه این ابزارها رو توی یک ابزار جامعی به اسم آیدی ها داشته باشید. حالا یه سری ویژگی ها داره که نسبت به تکس ایتور ها ممکنه که متفاوت تر و بیشتر باشه. خب قسمت اولیه اون ویرایشگر بسیار بسیار قوی‌تر نسبت به تکست ادیتورها هستش. یعنی شما اگر توی یک محیطی بیاید و شروع بکنید به برنامه نویسی کردن، محیط آیدی باشه، به شما ریکامند های خیلی بهتری میده برای برنامه نویسی، به شما به قول معروف برجسته سازی محتوا خیلی بهتری میده. دور مثلا میگم اگر دارید با زبان PHP کار میکنید، دور تگ PHP تون یک رنگ خاصی رو قرار میده، مثلا دور کلمه بادی یه رنگ رو قرار میده. این رنگ و رنگ کردن اونها خیلی بیشتر و خواناتر میکنه کد شما رو. پس میشه ویژگی اول اون ویرایشگر کد شما هستش. نکته دوم میشه قسمت اشکال زدایی یا همون دیباگ کردن اون هست که میتونه به شما خیلی کمک خوبی بکنه. یعنی شما چی؟ یعنی شما مثلا میگم یک برنامه رو نوشتید و دارید تست میکنید ببینید که آیا این برنامه که من نوشتم مثلا به ارور خورده، این ارور رو چطور میشه برطرفش کرد. حالا مثال میزنم، شما توی آیدی حالا چه VS Code، چه مثلا توی PHP Storm، چه حالا توی آیدی های دیگه، میتونید بیاید روی اون خط از کدی که فکر میکنید مشکل از اونجا هست، روی اون لاین کلید F8 F11 حالا کلیدهای مختلف تو آیدی های مختلفه، اون کلیده رو بذارید بزنید روی اون لاین و برنامه تا اون خط اجرا میشه. و هر چقدر این خطا رو بیارید پایین تر، اون لاین ها رو روش اون کلیده رو بزنید F8 حالا یا F11 بس با آیدی خودتون، پله به پله براتون آیدی اون برنامه رو اجرا میکنه. پس در نتیجه خیلی راحت تر میتونید به دیباگ کردن و اشکال زده برنامه‌تون بپردازید. خب مرحله بعدی بحث اجرا و ران کردن و بیلد کردن اونه. خب گفتم قطعا شما با تکست ادیتور نمیتونید پروژه PHP خودتون رو همون لحظه بیلد بکنید، اجرا کنید و ازش استفاده بکنید. یا مثلا پروژه خیلی ساده تر اصلا میخوام بهتون بگم، شما اگر با توی حالا دانشگاه با زبان برنامه‌نویسی C# کار کرده باشید، برای اینکه اون پروژه‌ای که نوشتید اصلا تحت ویندوز باشه یا حتی تحت کنسول باشه، برای اینکه اجرا بشه نیاز مثلا کلید F5 رو میزنی، مثلا اگه برنامه ویندوزی باشه برنامه ویندوزی براتون اجرا میشه و شروع میکنه کار کردن. ولی تو تکس ایتو ما همچین چیزی رو نخواهیم داشت. نکته بعدی که خیلی حائز اهمیت برای برنامه‌نویسا، این تب مدیریت پروژه‌ای که معمولا سمت چپ آیدی ها برای شما قرار میدن. یعنی شما با استفاده از آیدی ها خیلی راحت تر میتونید مدیریت پروژت رو انجام بدی. ببینید این پروژه‌ای که الان من دارم فایل هاش توی کجا قرار داره. مثلا میگم شما اگر با فریم کار کرده باشی که قسمت های مثلا میگم خدمتتون کنترلرها توی بخش، ویو هاتون توی بخش، میدل ویراتون توی فولدر جداگونه است، این فولدر و فایل رو میتونید خیلی راحت تر سمت چپ صفحه خودتون ببینید. حالا آقا ما میرسیم به بحث مزایا و معایبی که میتونه برای شما آیدی ها داشته باشه. خب یک پارچه سازی عملیات کلی که این آیدی در اختیار ما قرار میده. یعنی چی؟ یعنی شما از مرحله نوشتن کد، ویرایشگرش، تستش، بیلدش، ران کردنش، دیباگ کردنش، خروجی گرفتنش، تحویل مشتری دادنش، همه مراحلش رو شما تو آیدی میتونید استفاده بکنید. خب حالا نکته بعدش میشه ابزارهای مفیدی که اون داره. مثال میگم خدمتتون، شما توی آیدی ها خب میتونید بیاید یک ابزار دیگری رو به آیدی خودتون اضافه بکنید، بیاد برای شما آنالیز بکنه کداتون رو. همون قسمت آنالیز کردن است. میتونید بیاید یک پکیج، یه پلاگین دیگه به فایلاتون، به آیدیتون اضافه بکنید تا اگر کدتون مشکل دار شد با استفاده از مثلا میگم یک ابزاری بیاد اون رو به شما اطلاع بده که آقا این مشکل به خاطر چی هستش. پس این ابزارها هستن که به شما توی آیدی ها کمک میکنن تا بتونید ازشون استفاده راحت تری داشته باشید تو حوزه برنامه‌نویسی.
حالا این سری معایب هم دارن، همچی آیدیا همیشه خیلی خوشمزه و خوشگل کار نمیکنن. یعنی چی؟ یعنی ممکنه برای شخصی که تازه وارد حوزه کامپیوتر، حوزه برنامه‌نویسی شده، بخواد مثلا میگم یک صفحه HTML رو بسازی، نیاز نیستش بره توی PHP استون، بره توی اینتلیجی آیدیا شروع کنه به کد زدن. بهش بگی آقا تکست ادیتور رو باز کن، دو تا تگ HTML بذار، یه دونه بگو آقا استایل بده، بگو بک‌گراندش اینه، فونتش اینه، تیبل، یه تگ کانتینر بذار، یا حالا موارد این چنینی. با تکست ادیتورها خیلی راحت‌تر میتونن کار رو یاد بگیرن تا اینکه بیان از روز اول بهشون بگن نه آقا باید اول یه آیدی نصب بکنی، رو آیدی مثلا بیای فریم ورک جاوا رو نصب بکنی، فریم ورک مثلا فلان رو نصب بکنی، شروع کردی کار کردن. خب قطعا برای کسی که تازه کاره یه مقداری سخت کار کردن با اینو، منابع زیادی رو درگیر میکنه برای شما از طرف دیگه. پس نکته اولش شد پیچیدگی، نکته دوم میشه مصرف منابع خیلی بالایی که داره. یعنی شما اگر شروع کنی به یک پروژه بزرگ رو پیش بردن، یه فروشگاه هستن، یه فروشگاه آنلاین رو شما بخوای طراحی بکنی، توی بخش‌های مختلفش ازت رم و سی پی یو زیادی میگیره. اگر مثلا پروژه جاوایی باشه، اگر مثلا میگم یه مقداری با حوزه هوش مصنوعی اگه قرار باشه باش کار بکنید، قشنگ موقع اجرا کردن و بیلد کردن و موقع دیباگ کردنش منابع زیادی از شما درگیر میکنه. پس این دو تا نکته رو باید خاطرتون باشه اگر خواستی با آیدی ها کار بکنید یا به دوستان قرار بود معرفی بکنید که تازه کار هستن و میخوان با حوزه برنامه‌نویسی آشنا بشن، اول بهشون پیشنهاد بده آقا تا یک ماه اول، تا یه مدت اول با تکست ادیتورها کار بکن، دستت که اومد بعد بیا سراغ آیدی ها و ازشون استفاده بکن. شاید واقعا مثلا منابع قوی رو در ابتدای کار نداشته باشن برای برنامه‌نویسی. حالا پس در نتیجه شما این رو متوجه شدید که آیدی ها یه مقدار برای افراد پیشرفته تر و تکست ادیتورها برای افراد ساده تر هستش، مقدماتی تر هستش. و کاربرد بیشترش اینه که شما میتونید برای داکیومنت سازی از قسمت تکست ادیتورها استفاده بکنید. ما کاری نداریم داکیومنت سازی پروژه اصلا با ابزارهای خاص خودش ممکنه پیش بیاد و حالا کامنت هایی که توی پروژهتون میذارید و حالا اون میگم موضوع مختلف دیگه ای که ما الان قرار نیست به اونها بپردازیم، ولی در کل یک ابزاری که میتونه بهتون کمک بکنه. خب بریم جلوتر ببینیم. توی این بخش من میخواستم بهتون یک سری از آیدی های معروف و پرکاربردی که خیلی از افراد باهاش کار میکنن و امروز روز خیلی معروف شده رو بهتون معرفی کنم. در ابتدا کسانی که بخوام برای اندروید، برای حوزه حالا اندروید برنامه‌نویسی رو انجام بدن، قطعا نیاز هستش که شما با اندروید استودیو آشنا بشید و باهاش کار بکنید، که حالا من یه مقداری ویدیو براش آماده کردم که خدمتتون میذارم و ببینید که به چه صورتی هستش. اگر بخواید سمت ویندوز و حالا موارد این شکلی کار بکنید، میتونید بیاید با استفاده از آیدی ویژوال استودیو استفاده بکنید. این ویژوال استودیو یعنی شما بگی از یک شخص مبتدی تا یک شخص فوق حرفه‌ای با این ویژوال استودیو کار میکنه. همونطور که گفتم منابع زیادی هم میگیره، اصلا استاد منابع گرفتن قسمت اندروید استودیو. یعنی شما حالا شاید ویدیوهاشو، گیفاشو، حالا محتوایی که تو اینترنت هست رو ببینید، مثلا طرف میگه آقا یه حجم خیلی زیادی از سیستم شما رو اندروید استودیو موقع اجرا کردن، موقع بیلد کردن از شما منابع زیادی میگیره. ولی ویژوال استودیو به نسبت اندروید استودیو کمتر منابع اشغال میکنه، ولی خب میگم برای حوزه‌های مختلف دیگه، مثلا شما با استفاده از ویژوال استودیو عمدتاً با استفاده از زبان برنامه‌نویسی سی شارپ، سی پلاس پلاس، جاوا، حالا تا یه مقداری شاید پایتون هم بتونی با استفاده از ویژوال استودیو کار بکنید. زبان‌های برنامه‌نویسی دیگه هم پشتیبانی میکنه، نه که پشتیبانی نکنه، معمولاً برای اینجور افراد کاربرد داره. نکته بعدی یا به قول معروف میشه گفت آیدی بعدی ایکس کد هست. اگر شما بخواید برای سیستم عامل iOS، آیفون، حالا اپل واچ، اپل تیوی یا حالا چیزای دیگه شروع کنید به برنامه‌نویسی کردن، نیاز هستش که بیاید با استفاده از ایکس کد برنامه‌تون رو بنویسید. شما میتونید با استفاده از اندروید استودیو هم برنامه برای آیفون بنویسید، اما امکانات و حالا به قول معروف ویژگی‌هایی که ایکس کد در اختیارتون قرار میده با اندروید استودیو یه مقداری متفاوت تره و حرفه‌ای‌تر بخواید کار بکنید، بهتره که با ایکس کد فعالیت خودتون رو پیش ببرید. و آیدی بعدی وی اس کد هست. وی اس کد دست به رد به سینه هیچ شخصی نزده و به هیچ حوزه‌ای رو رد نکرده. با استفاده از وی اس کد شما میتونید پایتون، جاوا، پی اچ پی، ویندوز، هر زبان برنامه‌نویسی که شما فکرش رو بکنید با استفاده از وی اس کد میتونید توسعه بدید. و خیلی جالب هست اینه که ویژوال استودیو مال مایکروسافت هست، وی اس کد هم برای مایکروسافت هست.
ولی وی اس کد رایگان ارائه شده و این رایگان بودن وی اس کد یکی از نکاتی هستش که مایکروسافت اومده گفته آقا اگر من بخوام یه سری ویژگی ها رو قرار بدم، شما خیلی اگر دنبال اون هستید میتونید بیاید ویژوال استودیو استفاده کنی، منابع بیشتر بگیره، امکانات بیشتر، پولش هم میدی. ولی اگر بخوای بیای رایگان فری استفاده بکنی، ابزارهای مفید و متوسطی رو براتون در اختیارتون قرار میده. با استفاده از وی اس کد میتونید شما کاراتون رو پیش ببرید و مواردتون رو انجام بدید و برنامه‌نویسیتون رو انجام بدید. و معمولا شما اگر برنامه‌نویسی حرفه‌ای رو هم ببینید، با استفاده از وی اس کد شروع می‌کنن برنامه‌نویسی کردن. یعنی خیلی شاید کم پیش بیاد که مثلا کسی رو ببینید که با ویژوال استودیو داره کاری رو انجام میده. آیدی بعدی که معمولاً به قول معروف چه عرض کنم خدمتتون، اون هم از آیدی های محبوب هست، میشه گفتش که اینتلیجی آیدیا هستش. اینتلیجی آیدیا هم زبان های برنامه‌نویسی خیلی زیادی رو پشتیبانی میکنه، یعنی تقریبا اکثر زبان های برنامه‌نویسی رو اینتلیجی آیدیا ساپورت میکنه و شما میتونید با استفاده از اون شروع کنید به برنامه‌نویسی خودتون رو انجام بدید و پیش ببرید. خب شرکت اینتلیجیا در واقع آیدی های مختلفی رو در اختیار شما قرار میده برای کارهای مختلف، برای مثلا فریمورک های مختلف. شما میتونید بسته به نیازتون بهتون آیدی رو که امکانات و ویژگی های بیشتری رو در اختیارتون قرار میده، برید بسته به نیازتون از اونها استفاده بکنید. خب من یه چند تا از این مواردی هم که خدمتتون میگم بهتون نشون میدم، ببینید که به چه صورتی هست. خب من یه لحظه فقط این صفحه شعر خودم رو از حالت نرم افزار از قسمت شعر رو بزنم، ویندوز فول اسکرین شعر. الان فکر میکنم باید صفحه بنده رو ببین. خب نرم افزار اولی که خدمتتون گفتم نرم افزار اندروید استودیو هست. شما با استفاده از نرم افزار اندروید استودیو میتونید خیلی راحت توی گوگل اون رو سرچ بکنید، سایت خود سازنده رو بیارید و دانلودش بکنید و بعد از اون هم نصبش بکنید و اقدام به کار کردن با اون بکنید. و بعد از اینکه پروژکت رو بزنید میتونید بعد به نیاز خودتون یک دیگه از اون اضافه بشه. خب بسته به نیاز خودتون میتونید برای پروژه‌های مختلف شروع کنید به کد زدن. یعنی شما برای مثلا میگم اپل تیوی، ویر واچ یا اپل واچ یا حالا نرم دیوایس مختلف میتونید شروع کنید به کد زدن و استفاده کردن. یعنی شما حتی برای یک ساعت هوشمند میتونید برنامه خودتون رو بنویسید و توسعه بدید. خب توی این قسمت میتونید نیم براش در نظر بگیرید، مثلا اسم پروژهتون رو یه چیزی تایپ بکنید توی این قسمت. توی قسمت بعدی بیاید قسمت پکیج نیم که معمولا در ابتدا باید خیلی بهش دقت بکنید که پکیج نیم خیلی مناسبی رو در نظر بگیرید، چون ممکنه بعدا برای رینیم کردن اون توی پروژهتون به مشکل بخوره. بعد از اینکه پکیج نیم پروژه خودتون رو انتخاب کردید، میایید زبان برنامه‌نویسی خودتون رو انتخاب کنید که میگه آقا من میخوام با مثلا زبان برنامه‌نویسی کاتلین برنامه‌نویسیم رو انجام بدم. و قسمت بعدی ما باید ببینیم این سیمولاتور یا اون شبیه سازی که میخوایم باهاش استفاده بکنیم به چه صورتیه. خب ما پروژه‌مون رو اول کرییت میکنیم، بعد از اون که پروژه‌مون ساخته شد میریم برای قسمت ادیت کردن سیمولاتور یا همون شبیه ساز خودمون. خب ببینید شما از قسمت سیمولاتور یا همون ایمولاتور بالا که قرار داره میتونید بیاید ویرچوال دیوایستون رو انتخاب بکنید و دیوایس مد نظر خودتون رو از این انتخاب بکنید. مثلا میگید من برای گوشی یا مثلا اندرویدی مدل پیکسل 4 انتخاب میکنم و اینجا شروع میکنم به دانلود کردن اون شبیه ساز و اون شبیه ساز رو روی سیستم خودم پیاده سازی بکنم تا اگر برنامه رو نوشتم بتونم روی اون شبیه ساز پیاده سازی بکنم برنامه خودم رو و ازش استفاده بکنم. خب تو اینجا میتونید برای اون شبیه ساز خودتون یک اسمی در نظر بگیرید. حالا بگید که مثلا به صورت لندسکیپ باشه هر دفعه که اجرا میشه، پورتریت باشه یا حالا موارد مختلف این چنینی که وجود داره. بعد از اینم که شبیه ساز خودتون رو انتخاب کردید میتونید بیاید یک سری از ویژگی دیگه اون رو هم مثلا استفاده بکنید.
بعد از اون میتونید بیاید از تب بالا شروع کنید به فعال کردن ایمولاتور رو. همونطور که میبینید مثل یک مثل یک دستگاه اندرویدی اون اجرا بشه و حالا برنامه خودتون رو داخلش ببینید. ببینید دقیقا مثل یک گوشی اندرویدی منو داره، میتونید برید وارد برنامه مختلف بشید، حتی اصلا کاملا کار میکنه. ورود مثلا مرورگرش بشید، تو مرورگرش سرچ بکنید یا حالا موارد مختلف این چنین. که حالا مثلا میگم من توی پروژه خیلی خاصی دیده بودم که از دوستان با استفاده از دوربین این شبیه ساز، حالا با استفاده از میگم بستری که پیاده‌سازی کرده بود، دوربین شبیه سازش رو وصل کرده بود به دوربین موبایلش و دیتکتور و حالا مواردی که می‌خواستش رو روی اون انجام میداد. در یه سری از میگم موارد خاص میتونه ویژگی خاص رو در اختیار شما قرار بده. خب میگم به صورت حالا ویو اون رو هم دیدیم که به چه صورتی هست. خب من برم مورد بعدی رو براتون باز بکنم. ببینید برنامه اندروید استودیو یکی از جامع‌ترین نرم افزارهایی هستش که شما بخواید برای حوزه اندروید یا حتی برای حوزه آیفون بخواید برنامه نویسی بکنید، خیلی راحت و خوب میتونه بهتون کمک بکنه توی این حوزه. خب ببینید ما بعد از اینکه اندروید استودیو رو فعال کردیم میتونیم توی این قسمت کد خودمون رو بنویسیم و دقیقاً پریویوش رو توی سمت راست صفحه خودمون ببینیم همون لحظه که آیا مشکلی داره برنامه‌مون، به ارور برخورده یا نه. حالا یا موارد مختلف این شکلی. نکته بعدی چیزی که هست، به تازگی شرکت اپل اومد یک دیوایس جدید رو رونمایی کرد. اومد برای ما معرفی کرد که یک دیوایسی هستش که ممکنه دنیای شما رو متحول بکنه. متحول کردن دنیای شما یعنی چی؟ یعنی یک دستگاهی هست به اسم عینک واقعیت مجازی که فقط عینک نیست، برای شما صدا هم پخش میکنه، توش نمایشگر هم داره، شما دوربین هم داره. شما با استفاده از دوربین هایی که داخل اون قرار داره میتونید طرف اون به قول معروف اون طرف عینک رو هم ببینید، با محیط خودتون به صورت تعامل داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی شما اگر با مردمک چشمتون روی برنامه مورد نظر خودتون بیاید پلک بزنید و بگید مثلا میخوام من برنامه فوتوز آیفون باز بشه، براتون برنامه فوتوز باز میشه بدون اینکه شما کار خاصی رو انجام بدید. حالا چرا دارم من این دیوایس رو معرفی میکنم؟ چون میخوام بگم حتی اومدن به خاطر همچین دیوایسی آیدی های خودشون رو بروز کردن و خواستن از همچین ابزاری هم استفاده بکنن. شما خیلی راحت میتونید توی گالریتون بچرخید، موارد مختلفش رو ببینید و حالا موارد مختلفی که دارید همینطور میبینید یا ویدیو توش ببینید یا گیم های خاص خودش هست بتونید بازی بکنید یا حالا موارد این چنین. حالا نکته بعدی که هست، ببینید من ویدیوش رو بردم برای ویژن پرو که حتی الان خیلی محدود هست و توی بازار کامل نیومده برای استفاده کاربر عام. اومدن توی آیدی های مختلف این امکان رو دادن که شما بتونید برای ویژن پرو هم برنامه خاص خودش رو بنویسید. یعنی شما اینجا رو الان نگاه بکنید، برای ویژن پرو داره کامپایلرش رو دانلود میکنه، قسمت سیمولاتورش رو دانلود میکنه که بتونه برای اون هم برنامه بنویسه. ببینید اینم ویدیویی هستش که طرف داره با استفاده از اون شبیه ساز برای خودش برنامهش رو روی ویژن پرو طراحی میکنه. یعنی تقریبا اینجوری هستش که هر شخصی اگر مثلا میگم برنامه‌ای برای اندروید یا برای آیفون توسعه داده بتونه برای ویژن پرو هم توسعهش بده و کاربرای خاص ویژن پرو رو هم بهره مند بکنه از برنامه خودش. می‌بینید مثلا وارد مسیج شد، میتونست مسیج بده، کانتکت، قسمت کلکولیتور یا قسمت مثلا به قول معروف چی میگن تقویم و حالا موارد مختلفش رو میبینید که باز میکنه و ازش میتونه استفاده بکنه. نکته بعدی این هستش که شما میتونید با استفاده از ویژن پرو رو توی اون قسمت آیدی خودتون بیایید و شروع کنید به نوشتن کدش که اینجا قشنگ من ویدیوش رو برای شما آوردم، کاملا با استفاده از شبیه ساز اون بتونید کاراتون رو پیش برید و استفاده بکنید. حالا بریم سراغ ادامه ارائه خودمون. خب یکی دیگه از دوستان دوباره بهمون اضافه شد و بریم سراغ ادامه. خب توی مرحله بعدی باید ببینیم که پکیج ها توی قسمت آیدی ها چی هستن و چه کمکی میتونن به ما انجام بدن و چه کاربردی برام داره.
خب ببینید پکیج ها یک سری از فایل هایی هستن که میتونه به پروژه شما اضافه بشه و به پروژه شما امکانات راحت تری رو بده. در واقع این یک مفهومی رو من آوردم به اسم پکیج، مفهوم دیگری رو خدمتتون آوردم به اسم پلاگین. خب چرا این دوتا رو آوردم؟ چون خیلی از دوستان ممکن هستش که این دوتا رو با هم دیگه خاطی بکنن. ببینید پکیج ها، مثلا میگم یه پکیجی وجود داره اسم پکیج ورتا برای فریمورک لاراول. شما میتونید اون رو تایم های انگلیسیش رو به تایم فارسی تبدیل بکنید. این کار با استفاده از پکیج ورتا توی فریمورک لاراول امکان پذیر، ولی این هیچ ربطی به قسمت پلاگین ها نداره. شما پکیج ها هستش که میتونید به فایل هاتون یک سری فایل های دیگری رو اضافه بکنید و با استفاده از اون بتونید توسعه بدید فایل های برنامه خودتون. حالا نحوه نصب کردنش مثلا میگم توی پایتون به صورت خاصی با استفاده از کامند لاین میتونید اون رو استفاده کنید. مثلا پیپ اینستال پکیج نیم اون فایل رو میزنید و پکیج اون. خب داشتم خدمتتون عرض می‌کردم که با استفاده از پلاگین ها میتونید به آیدی خودتون که هست یک سری امکاناتی رو اضافه بکنید با استفاده از پلاگین ها. به عنوان مثال میگم شما توی برنامه وی اس کد میتونید برید پلاگین چت جی پی تی رو اضافه بکنید و با استفاده از هوش مصنوعی که وجود داره بتونید ادیت روی برنامه‌تون انجام بدید، توسعهش بدید و کارهای مختلفش رو انجام بدید با استفاده از پلاگین هایی که موجود هست. البته این رو هم خدمتتون عرض بکنم که پلاگین ها میتونه به شما امکانات خیلی ویژه تری رو بده. یعنی من فقط یک مثال خیلی سادهش رو زدم که شاید خیلی از دوستان ویدیوش رو تو حالا فضای مجازی اینترنت دیده باشن. با استفاده از هوش مصنوعی و پلاگین هایی که برای آیدی های از جمله وی اس کد وجود داره بتونید امکانات ویژه‌ای رو بهش اضافه بکنید. خب میگم برای اینکه مثلا شما بتونید یک پلاگین رو هم به آیدی خودتون اضافه بکنید به صورت عملیش رو من بهتون نشون میدم. میرید توی قسمت پلاگین های اون آیدی خودتون قسمت اینستال رو میزنید و مثلا میگم این پلاگین مد نظرتون رو دانلود میکنید و ازش استفاده میکنید. در بخش بعد هم میرسیم به قسمت ساخت و بیلد پروژه، یعنی Let's Build Some Project. برای اینکه بتونیم یک پروژه رو بسازیم من از قبل پروژه رو آماده دارم، اون رو براتون باز میکنم ببینید که به چه صورتی هستش. من با استفاده از نرم افزار و آیدی PHP Storm اومدم پروژه خودم رو باز کردم. ببینید شما وقتی یک پروژه رو باز بکنید و همونطور که تو ویدیو بهتون نشون دادم یک پروژه رو کرییت بکنید توی آیدی خودتون، تقریبا با یه همچین صفحه مواجه میشید که سمت چپ گفتم خدمتتون مدیریت فایل ها پروژه هاتون هست و میتونید اون پروژه خودتون رو باز بکنید و فایلاشون رو از این قسمت ببینید. مثلا میگم من توی این قسمت خب از فریمورک لاراول استفاده کردم، زبان برنامه‌نویسی PHP. این توی این قسمت میتونیم کنترلر خودمون رو ببینیم، توی این قسمت مثلا میتونیم میدلویرهای خودمون رو ببینیم، فایل پابلیک پروژه و حالا موارد مختلف این شکلی رو میتونیم از این قسمت ها ببینیم. من برای اینکه گفتم خدمتتون میتونید پلاگین اضافه بکنید توی قسمت خاطرم بیاد کدوم قسمت بود میتونید بهش پلاگین های مختلفی رو اضافه بکنید و ازش استفاده بکنید. مثلا میگم من یه فایل رو میارم الان خدمتتون. ببینید من اگر شروع بکنم به نوشتن حرف نوشته دیگری برای ما شروع میکنه به تشخیص دادن و حدس زدن اون کلمه. مثلا میگم من تو اینجا اگر کلمه دیس رو پاک بکنم، حتی اگر من به فارسی هم بنویسم میبینید کلمه درستش رو برای شما میاره و میتونید از اون استفاده بکنید و ببینید که بهتون پیشنهاد میده که از این کلمه استفاده بکنید و پیشنهاد خودکار رو برای شما اینجا میاره. این از بحث بیلد کردن. حالا برای بحث اجرا کردن شما اگر پروژهتون ویندوزی باشه میتونید از سمت راست بالا قسمت ران رو بزنید و پروژهتون رو اجرا بکنید. چون حالا یه مقدار پروژه من به صورت نیستش که مثلا من میخوام به صورت ویندوزی اون رو باز بکنم، توی مرورگر الان یه نمونه رو که براتون آماده کردم میتونید ببینید که به چه صورتی هست. ببین الان یک سایت لاراولی هست که شما به صورت بلاگ میتونید یک سری از نوشته ها رو ببینید. خب شاید یه خیلی ساده باشه با CMS مختلف هم بتونید استفاده بکنید. خب اینجا مثلا یه عنوانی داره نوشته ما
اگر روی عنوانش کلیک بکنید صفحه محتوای ما باز میشه و محتوای اون رو میتونید ببینید و کامنت بذارید. ولی اگه به صفحه قبل ما برگردیم فقط میتونیم ادامه مطلب رو اینجا داریم و اون رو ببینیم. خب قطعا برای ما یه پنلی هم ایجاد کردیم. شما با استفاده از مثلا این پنل میتونید کاربر اضافه بکنید، یک سری کاربرایی که دارید رو مدیریت بکنید، مطالب خودتون رو مدیریت بکنید و حالا لیست مطالب رو داشته باشید، نظراتتون رو، دسته‌بندیاتون، فایل‌هاتون و حالا موارد این شکلی که وجود داره میتونید توی اونها ادیتتون رو انجام بدید. این هم از این بخش. و در پایان یک مورد دیگه خدمتتون عرض بکنم، این که در کل استفاده کردن از آیدی ها یه مقداری هم بسته به تجربه شما هم میتونه باشه. یعنی شما اگر شاید در ابتدا با ویژوال استودیو کار بکنید، ویژوال استودیو یه مقداری براتون خسته کننده بشه و یه محیط خوشی رو داشته باشه، ولی اگر بعداً بیاید حتی با همون وی اس کد یا با استفاده از مثلا میگم پی اچ پی استون کار بکنید، یه مقدار محیط جذابتر و رنگی‌تری رو ببینید و تجربه بکنید و یه مقداری براتون شاید راحت تر باشه. نکته دیگه این که اگر خواستید حالا مطالب بیشتری رو از بنده ببینید و حالا موارد دیگری رو یاد بگیرید، میتونید وارد کانال یوتیوب بنده بشید و از اون استفاده بکنید. البته اگر من بتونم نشینم رو روشن بکنم و حالا صفحه خودم رو ببینید و آدرسش رو هم اگر دوست داشتید یادداشت کنید و حالا آموزش بیشتر رو توی اونجا ببینید. اگر سیستم بتونید ازش استفاده بکنید. من فایل ارائه رو هم خدمتتون ارسال میکنم. حالا لینک کانال یوتیوب هم در اختیارتون قرار میدم. اگر خواستید از آموزش دیگه استفاده بکنید میتونید وارد کانال بنده بشید و اونا رو ببینید. ببینید شما اگر وارد فهرست پخش بنده بشید، من یک سری آموزش‌های مختلف بسته حالا به حوزه کامپیوتر، ولی توی بخش مختلف، یعنی تو حوزه تدریس درس‌های مختلف مثل ریاضی عمومی، مثل مثلا بحث دیفرانسیل، حالا موارد مختلفی شما میتونید اینجا بیاید ببینید. حالا آموزش‌های چیزهای دیگه هم هست مثل برنامه‌های مختلف، آموزش‌های ویندوزی، اسمبل کردن سیستم، حالا آموزش‌های خیلی مختلف دیگه هستش که میتونید با استفاده از این ویدیوها ازشون استفاده بکنید. ممنون که تا پایان ارائه من همراه من بودید. متشکر. امیدوارم که شب و روزگار خوش و سلامت باشید. خسته نباشید و خدا نگهدار. اگر نکته موردی هست دوستان به من بفرمایند، بگن که من براشون به توضیح بدم. نکته هست بگن.